شهد غضب. حالا شنوندگان عزیز چند غزل نابی مولانا جلال‌الدین بلخی را در قرائت راوی خوش‌صدا سعادت شریفزاده یک جا میشنویم. ای گشته ز تو خندان بستان گلی رعنا، پیوسته چونین بادا چون شیر و شکر با ما. ای چرخ تو را بنده وی خلق ز تو زنده، احسنت زهی خوبی شاباش زهی زیبا. دریای جمال تو چون موج زند ناگه، پرگنج شود پستی فردوس شود بالا. هر سو که تو رو آری در پیش تو گل روید، هر جا که روی آیی فرشت همه زر بادا. آن دم که ز بدخویی دشنام و جفا گویی، میگو که جفای تو حلواست همه حلوا. یا رب دل بازش ده صد عمر درازش ده، قهرش بر و نازش ده تا فخر بود ما را. سلطان سلاطینان شمس الحق تبریزی، ای از تو مشامی جان زیبا شده و گویا. گرزان که نی طالب جوینده شوی با ما، ورزان که نی مطریب گوینده شوی با ما. گرزان که تو قارونی در عشق شوی مفلیس، ورزان که خداوندی هم بنده شوی با ما. یک شمع از این مجلس صد شمع بگریاند، ور مرده وگر زنده هم زنده شوی با ما. تا چشم تو بگشاید روشن به تو بنماید، تا تو همه تن چون گل در خنده شوی با ما. در ژنده درآ یک دم تا زنده دلان بینی، اطلس بدر اندازی هم ژنده شوی با ما. چون دانه شد افکنده بر رست و درختی شد، این رمز چو دریابی افکنده شوی با ما. شمس الحق تبریزی با غنچه دل گوید، چون باز شود چشمت بیننده شوی با ما.
شهد غزل. از جان برون نیامده جانانت آرزوست، زنار نابریده و ایمانت آرزوست. بر درگهی که نوبت حبلی همی زنند، مور نیی و ملک سلیمانت آرزوست. بر خوان عنکبوت که بریان مگس بود، شهپر جبرئیل مگسرانت آرزوست. چون کودکان خورد که دامان کنند اسب، دامن سوار گشته و میدانت آرزوست. در هیچ نوع خدمت مردی نکرده ای، وانگاه راه خدمت مردانت آرزوست. خاموش کن که کار تو آسان کننده اوست، دامان او بگیر اگر آنت آرزوست. فرعون وار لاف خدایی همی زنی، وانگاه قرب موسی عمرانت آرزوست. شهد غزل. ای شاهدی شکرلب، ای دوست مخوص امشب. ای شاهدی شکرلب، ای دوست مخوص امشب. ای ساقی خوش مشرب، ای دوست مخوص امشب. ای ساقی خوش مشرب، ای دوست مخوص امشب. زمار همه عالم، هر سوی همین مانم. زمار همه عالم، هر سوی همین مانم. تا بشنوی احوالم، ای دوست مخوص امشب. تا بشنوی احوالم، ای دوست
دوست مخلص باشم. گاه با پریشانی، گاه با پشیمانی، زین آشمی مانی، ای دوست مخلص بمشم. خاموش که از مغلا صد گونه رسد منو، خاموش که از مغلا صد گونه رسد منو، در صورتی هر فتوا ای دوست مخلص بمشم. در صورتی هر فتوا ای دوست مخلص بمشم. از هجر تو پرهیزم، در عشق تو برخیزم، شمس الحق تبریزم، ای دوست مخلص بمشم. یک روز تو در خوری، یک روز شمار داریم، یک روز تو در خوری، یک روز شمار داریم، از ما چی خبر داریم ای دوست مخلص بمشم. از ما چی خبر داریم ای دوست مخلص بمشم. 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 شهد غزل. این ره که من آمدم کدام است؟ تا باز روم که کار خام است. یک لحظه ز کوی یار دوری، در مذهب عاشقان حرام است. اندر همه ده اگر کسی هست، والله که اشارت تمام است. صعوه ز کجا رهد که سیمرغ، پابسته آن شگرف دام است. آواره میا دلا در این سوی، آنجا بنشین که خوش مقام است. آن نقل گزین که جان فزای است، وان باده طلب که با قوام است. باقی همه بوی و نقش و رنگ است، باقی همه جنگ و ننگ و نام است. خاموش شو و ز پای بنشین، چون مستی و این کنار بام است. دوش آمد بر من آن که شب افروز من است. آمدن بار اگر در دو جهان آمدن است. آن که سرسبزی خاک است و روان بخش فلک، چاشنی بخش وطن هاست اگر بی وطن است. در کف عقل نهد شمع که بستان و بیا، تا دری من که شفاخانه هر ممتحن است. شمع جان را گروی این لگنی تن چی کنی؟ این لگن گر نبود شمع تو را سر لگن است. زین گذر کن صفت یار شکر بخش بگوی، که ز عشقی سخنش ذره به ذره دهن است. در جهان فتنه بسی بود و بسی خواهد بود، فتنه ها جمله بر آن فتنه ما مفتتن است. بس کن آخر چی بر این گفت زبان چسبیدن؟ عشق را چند بیان هاست
که فوقی سخن است. وقتی سحرگه از دری مولای رومی میرسد، خون گفت ای دیوانگان مولای رومی میرسد. گفتم که تو دیوانه ای، گفتا تو هم دیوانه شو. گفتم که تو دیوانه ای، گفتا تو هم دیوانه شو. از خویشتن بیگانه شو مولای رومی میرسد. از خویشتن بیگانه شو مولای رومی میرسد. مولای رومی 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 مولای رومی. ای آفتاب ای آفتاب گرمی مکن گرمی مکن. ای آفتاب ای آفتاب گرمی مکن گرمی مکن. نرمک شو و آهسته رو مولای رومی میرسد. نرمک شو و آهسته رو مولای رومی میرسد. ای ابر فراشی مکن خود را به دریاها فکن. ای ابر فراشی مکن خود را به دریاها فکن. رو راه را آب بزن مولای رومی میرسد. رو راه را آب بزن مولای رومی میرسد. مولای رومی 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 مولای رومی. ای باد صبح آخر بگو با شمس تبریزی خود تابلو علم بر عرش بر مولای رومی میرسد. مولای رومی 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 مولای رومی. شهد غزل. شما غزل‌های مولانا جلال الدین بلخی را در قرائت راوی خوش‌صدا سعادت شریف زاده شنیدید. برنامه را برایتان عبدالمنان رحمان و فیروزه شریف آماده و پیشنهاد کردند. شاد باشید.